سازمان ملل دفاع از حقوق زنان افغانستان مسئولیت جهانی است. اصرار امرالله صالح به مقاومت علیه طالبان طالب گم شدنی است. یک آیت بر ریاست قلندر عباد از کابل بلندن می رود. قریشی، وضعیت افغانستان در حال بسیار جدی شدن روان است. مارشال دوستم طرح نظامی بسم الله محمدی را پذیرفت و هشدار مارشال دوستم به امریکا. با یاد خدا به یکی از دیگر از ویدیوهای این چینل خوش آمدید. تقاضا میکنیم تا آخرین ویدیو با ما باشید. سازمان ملل دفاع از حقوق زنان افغانستان مسئولیت جهانی است. نهاد سازمان ملل متحد میگوید که دفاع از حقوق زنان افغانستان مسئولیت جهانی است. با گزارش سپوتنیک، سازمان ملل متحد برای برابری جنسیتی و قدرت بخشیدن به زنان امروز یکشنبه 24 دلوه در توییت همچنان گفته است که زنان افغانستان سابقه طولانی در مبارزه برای حقوق خود دارند. مسئولیت دفاع از حقوق زنان افغانستان نمیتواند تنها بر دوش خود این زنان باشد، بلکه این یک مسئولیت جهانی است. طالبان پس از رسیدن به قدرت قوانینی را که در مورد حقوق زنان در قانون اساسی و در پارلمان قبلی این کشور تصویب شده بود را ملغا و زنان را از کار در بیشتر ادارات دولتی منع کردند. همچنین در جریان سال تعلیمی 1400 به دختران بالاتر از صنف ششم اجازه رفتن به مکتب را ندادند. اصرار امرالله صالح به مقاومت علیه طالبان طالب گم شدنی است. امرالله صالح معاون نخست دولت پیشین بار دیگر بر تقویت صفوف علیه طالبان اصرار کرده و میگوید که طالب گم شدنی است. آقای صالح در صفحه اجتماعیش ظاهرا در کنایه به سفر عبدالسلام رحیمی نماینده خاص اشرف غنی در امور صلح به کابل و دیدار با مقامهای طالبان نگاشته است که نگران از سیاه شدن آدمهای خاکستری نباشید. رفتن آنها به دامنه دشمن هیچ تغییر در وضعیت ایجاد نمیکند و افزود با هر وسیله‌ای که در اختیار دارید مقاومت را تقویت نمایید. طالب گم شدنی است. امرالله صالح همچنین گفته است دست کم تا اکنون اسلام آباد نتوانسته است از پروژه طالبان خود در افغانستان کسب درآمد کند. از این رو تمرکز آنها از ایجاد و امنیت به اقتصاد تغییر یافته است. قریشی، وضعیت افغانستان در حال بسیار جدی شدن روان است. رسانه های پاکستانی گزارش دادند که شاه محمود قریشی وزیر امور خارجه این کشور در پیوند به تصمیم اخیر جو بایدن رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا گفته است که شهروندان افغانستان خواستار این هستند که اجازه استفاده پولهای منجمد شده افغانستان برای حل مشکلهای آنان داده شود. قریشی افزوده که پاکستان از همان روز اول خواستار رهایی پولهای مسدود شده افغانستان بود و این مسئله در نشست سازمان همکاری های کشورهای اسلامی در اسلام آباد نیز مطرح شده بود. قریشی تاکید می کند که وضعیت افغانستان جدی تر می شود و این مسئولیت جمعی هم است تا با این حالت مقابله کنند. این گفته های قریشی در حال صورت می گیرد که جو بایدن فرمان اجرایی را صادر کرده است که 7 میلیارد دلار از ذخایر بانک مرکزی را به کمک های بشر دوستانه و نیز بستگان حمله های 11 سپتامبر اختصاص داده است. یک آیت بر ریاست قلندر عباد از کابل به لندن می رود. منابع تایید می کنند که قرار است یک آیت بر ریاست قلندر عباد سرپرست وزارت صحت عامه به لندن سفر کنند. منابع روز یکشنبه 24 دلوه به روزنامه 8 صبح می گویند که این آیت پس از آن که در نشست جنیوا روی چگونگی کمک های جامعه جهانی با افغانستان به توافق رسیده بودند راهی لندن می شود. اما مسئولان در این مورد چیزی نمی گویند. این سفر در حال صورت می گیرد که دو روز قبل کاردار موقت ماموریت بریتانیا در افغانستان مقیم دوحه در رأس یک آیت بریتانیایی به کابل سفر کرده بود. او در توییت نگاشته است که در جریان این سفر با امیرخان متقی سرپرست وزارت خارجه گروه طالبان و عبدالحق رئیس عمومی استخبارات گروه طالبان گفتگو کرده است.
سفر این آیه در حال بلندن صورت میگیرد که پیش از این خبرنگار و فیلمساز انگلیسی در کابل ربوده شده بودند. سازمان همکاری اسلامی برای آزادی پولهای مسدود شده افغانستان مذاکره می کند. حسین ابراهیم دبیرکل سازمان همکاری اسلامی گفته است که این سازمان و بانک توسعه اسلامی برای آزادی پولهای مسدود شده افغانستان با طرفهای بین المللی مذاکره می کند. او در گفتگو با روزنامه عربی شرق الوسط گفته است که آزادی منابع مسدود شده می تواند به حل بحران اقتصادی افغانستان کمک کند. او از بانک توسعه اسلامی نیز خواسته است تا تأسیسات صندوق امانی را با هدف حمایت از کمک‌های بشردوستانه و انکشافی برای آسیب دیدگان بحران افغانستان تسریع ببخشد. تأسیس این صندوق بخش از فیصله وزیران خارجه کشورهای اسلامی درباره بحران افغانستان است که در پاکستان برگزار شده بود. در این نشست تصمیم گرفته شد که یک صندوق امانی بشردوستانه تحت حمایت بانک توسعه اسلامی ایجاد شود تا به عنوان واسطه برای انتقال کمک‌های بشردوستانه به افغانستان عمل کنند. مارشال دوستم طرح نظامی بسم الله محمدی را پذیرفت. بسم الله محمدی از مارشال دوستم خواسته است تا برایش نیرو دهد. گفته می شود طرحی که بسم الله محمدی آماده ساخته است مورد پذیرش مارشال دوستم قرار گرفته است. همچنان تازه مارشال دوستم در یک اعلامیه چنین گفته است: مصادره کردن پشتیبانی پول افغانستان از سوی اداره بایدن ظالمانه و غیر منطقی است. مردم افغانستان عامل حملات 11 سپتامبر نیستند. گروه های تروریستی القاعده و طالبان هیچ نوع سهم و مالکیت در ذخایر ارضی افغانستان نیز ندارند. استرالیا سفارت خود در کیف را تخلیه کرد و از چین خواست با اوکراین صحبت کند. رویترز امروز یک شنبه 24 دل و گزارش داده است که استرالیا سفارت خود را در کیف پایتخت اوکراین تخلیه کرده و چین خواسته است تا با اوکراین مذاکره کند. این خبرگزاری به نقل از مقام استرالیایی اعلام کرده است که وضعیت در مرز روسیه و اوکراین به سرعت در حال وخیم‌تر شدن است. نخست وزیر استرالیا چین خواسته است که در قبال این بحران سکوت نکند. او در یک کنفرانس خبری گفته است دولت چین خوشحال است که استرالیا را مورد انتقاد قرار می دهد. با این حال در برابر تجمع نیروهای روسی در مرز اوکراین به طرز وحشتناک سکوت می کند. به گفته او وضعیت در حال رسیدن به مرحله بسیار خطرناک است و می افزاید اقدامات یک جانبه و خودکامگی روسیه برای تهدید و قلمداد چیزی نیست که کاملا غیر قابل قبول است. نخست وزیر استرالیا افزوده است ائتلاف حکومت‌های استبدادی که ما شاهد آن هستیم و به دنبال قلدری علی دیگر کشورها هستند چیزی نیست که استرالیا هرگز نسبت به آن وضع ملایم اعتقاد کند.